دنیا را بینی، دنیا را بینی بیقرار است، دنیا را بینی بیقرار است. از ایران تا روسیه من خرسان نیستم بیقرارن، همه دولت ها یک بیقراری دارن. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته دوستان. با دقت گوش کنید، ویدیو خیلی مهم است. خیلی مجبور شدم ویدیو رو بکنم، خیلی شکدنی بودم اما باید نوار گردیدم، باید بکنمش. سلام به تمام فارسی زبان ها، مسلمان ها. مهم نیست در وطن هستی بیرون ای وطن، امریکا، روسیه، گجای هستی. اول مراجعت من بر مادرها و خواهرها هستند. ببینید ما همه مسلمان هستیم الحمدلله. معرکه و توی داریم، خرسندی داریم و مرگ مرده داریم. انسان خیلی نمیشه یا خرسندی داری یا مرگ مرده داری. خب حالتی که خرسندیش هم میگیریم، مرگ مردش البته ای فهمو است. حالت خرسندی وقتی توی میکنیم، توی بچه مردک، یعنی که توی دودرکو خدنسور چی میکنیم، خرسندی میکنیم. در خونه رقص و بازی میکنن خواهرکو، دخترکو، دختر داریم، فرزند داریم، مادر داریم، کلن داریم، ینگه داریم. خب خواهرکوی عزیز، وقتی که عروس میبیاره خانتون یا که عروس باید گسیل کنه یا که در حالت لطش میگه ما غرمی و چی بگم که ملت پرستی نشه، اما وقتی لطه میارن عروس رقص و بازی میکنه، سیامکه نمونه بکنن. چون برای که زمانی فسادی اینستاگرام و یوتیوب پدنعلت ده. بعد بعضی پدنعلت های بی صاحبی بی خواهری ولد زینای اوچه پریدگیش ده اگر گروبان شوه که و یا توجیگ نیستن میگیرن سیامکه میرن برای پرسموتری لعنتی که خیال میرن سومتیا در این تیک توک و اینستاگرام میپرتون خواهرکوی عزیزه. البته باید توی خواهرش ینگش همسایش خرسند خیلی دخترکو خرسند شادی میکنن، رقص بازی میکنن. شاید هم عروس هم بعضی محل توی چی میکنن، توی رقص کنن. البته بعد ای او چزایدگیو بدبختو میگیرن میپرتوین، الله لعنتون کنن. اصلا ما مسلمان ملت پرستی نشه، تاجیک بدن خودش یک فخر است، اور است، ننگ است. یک چی میگن، این پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفته که وقتی که اگر علم در چی میشوند در آسمان و در ستاره باشه، این اهل فارس همون علم میگیرن. یعنی که ما پیغمبر خدا خودش الحمدلله یک جایگاه دادگی است. الحمدلله ما مسلمانی با نگذار نکنم ملا، یعنی یک ملا رو پسند با خیتی رو در نظر دارم. اما میگیره خواهرای عزیزه که در توی خرسندی کردن در تیک توک برای پرسموتر میگیرن. الله لعنتون کنه که آخ شما خواهر اچه نداره. اگر شما الله لعنتون کنه دختر نداره، خودت یا بسر چی میگن بر نمیگرده. خواهرها احتیاط باشه. مادرای عزیز وقتی توی مقصد رقص و بازی میکنه، بچه تا توی میکنه، دختر تا التماس از همه سیانکو خودداری کنه، بگه نکنن. شخصایی که میکنن میپرتون این بدبختن وای با دوگانش میگیره، دوگانش برای پرسموتر یک از دیگر میپرتون. یا لعنتی خدا به خبر زینوشیدگی میگیره چیکار در اینترنت میپرتون. چقدر عروسکا خونه‌هاشو جزیر شدن، چقدر دخترها خونه‌هاشو جزیر شدن، چقدر خواهرایی که پدر به خون دل 18 سال 19 سال کلون میکنه، به حال زور به یک عذاب یک دماد خدا ترس میاوه. ماشاءالله بچه، اما میبینه او بچه توی کرده به خونش هم آورده، میبینه زنش در یوتیوب یا اینستاگرام تنس داره. خیلی با دخترها هم چی میکنن، خرسندی میکنن. ای زینا شیدگی های پدر نعلت میگیرن میپرتون. خواهری چی میگن، خونه چند تا خواهر سوختگیان. الله لعنتون کنه، الله لعنتون کنه که نسبت دختر یک قسمی کارا میکنی. خواهرو من نمیگم رقص و بازی نکنی، خرسندی کنی، این توی خودش خرسندی است. اما احتیاط باشه. شخصایی که همچونی نوارو را داره با خاطر خدا، یعنی که دو پوست داره در همون سایت ها اکاونت ها خواهرها را ادالیت کنه. الله میگه کسی با دختری کسی کردی با دخترت میکنن، با زنی کسی کردی با زنت میکنن. این قرض ای بر میگرده پیش. ای مردانت ای دختر ندیدی، ای انگه ای مادر ای چی میگن جیان دزی میبینی. با خاطر خدا چونی نوارو را نپرتوی. میلت شرمنده کرده، خواهرها را شرمنده کرده، خانه های چند تا آیله ها را سوخته. بعد بچه هایی که خداوند صبر توتیا، خواهرها یکمش که کدمت شوهر داره الله صبر توتیا. بعضی برادرها در غریبیان 1 سال میمونن، 3 سال میمونن، 2 سال میمونن. صبور باشه. من میفهم ای 6 ماه ایستادن اوس خودش درست نیست. بعضی کارهایی که برادرها نقشه قطعی میان دستگیری همون کار شو بدکردن میمونن، 20 میمونن. میبینی زن یک کس به یک کس قبید سیامکه کرد در اینترنت پرتو، دختر یک کس قبید به همسایه به یک بچه گرفت پرتو. با پرتوفتن نه برد مقامات پرتو کارشون بکرن. الحمدلله از مقامات کار کردن، چی در آسیا باشه چی در تاجیکستان.
نپرتوی. مقصد ویدیو همی بود ای ملت عزیزم، من تاجیکم، گرچند در دولت بیگانه هستم، گرچند شهروند جمع، این مهم نیست. نو دیلم به ملت میسوزم. من یک ذره باشم، اگر تاجیکستان 100% باشه، از همون 100% 99 از 10 1% باشه، میخوام با ملتم اینقدر کمکم رسه. مقصد ویدیو درسته شید. الله برکتون دیا. ملت سربلندم، التماس همه وقت سرجم باشه. یک نصیحت کنه، دختراتونا خواهراتونا با فرزنداتونا نکنن چونین رقص بازی. اینا هیچ کس معن کردن نمیشه. اما که شید به خاطر خدا شخصی که دو پوست داره در اینترنت و یوتیوب و تیک توک پیک توک نپرتوی فرزنده. والله قسم یا شیعالی نمیفهمه، سین سال 30-40 دختردار شه، نبیردار شه، بعد میگه کاش من دیگه دو پوست ایو اینترنت پرده رفته، دختری وای رفته اوجا، حیاتی چند کس سوخ. حیات یگان کس نمیسوزیم، حرکت میکنیم، سرجم میشیم. ملتی عزیزی مورا زبانی فارسی داری مورا تمامی ملت اوجه میفهمه. یک عروسک رقص میکنه، یک دخترک رقص میکنه، دختری سیفی 8 9 11 تانس کرده میبینی در اینترنت. پدر در آسیا یک قطبگی میبینه دخترش در فلان توی جمونده شده. خیلی توی است. مقصد در میره دخترها را در نظر دارم. البته هیچ که حق نداره در بیرون قطعی بچه‌ها رقص کنه، اما در درنی همونجا تانس بازی سرودی خچونا کنه، دوگونه بازی همه در یا که میبینی زنگ اخیرانش میگیم، یا که یگان خرسنده در مکتب میکنن، همه رو در اینترنت. پدر دیگه نمیدونه چیکار کنه، میزنه زنش از 3 طلاق میکنه، خونش سوختگی، ای طرف هم میسوزن، ای او طرف هم میسوزن. خلاصه از اینکه سرجمی، همدیگر فهمی و مراجعت به مردهای که رسیدم که خواهر دختر تنز کرد، رقص کرد، خطا کرد، یعنی که بین دو گناهش گرفتن پرتافتن، مادری وای اهمیت نداد. زندگیمون رو نسوزیم، صبور باشیم، با مصلحت همه کار میشه. با طلاق کردن کار ریشه نمیشه، یا باره حیات فرزندا رو میسوزیم. چی سختیای به سر ما ای طرف مادرها میشون، زنها، ما صبر میکنیم. زن خودش اصلا کوتاه عقل، مادرها خفه نشن، بعضی محل دوراندیش نیستن. ما مردها باید دوراندیش باشیم. الله صبر جمیل بتیا، وطن ما رو آباد کنه و همه وقت سرجم باشیم. السلام علیکم و رحمت الله. پس بلند گفته باشیم بخشش، ما در سفر هستیم، همین طرفی بگیم جنگ به سر یک برادر آمدگیم. نو انشالله که همه خوب است. درست بفهمیم من برادر شما، مسلمان شما، دوست شما، همه تا با خاطر الله دوست می‌دارم. ملت سربلندم. دنیا را بینه بیقرار است. دنیا را بینه بیقرار است. از ایران تا روسیه من خرسه نیستم بیقرارن. همه دولت‌ها یک بیقراری دارن. چخیلی که مقصد پیشوای ملت میگه شگرانه این آبادی وطن کنه. مقصد از این نیست، یعنی که شگر کنیم وطن مو تنج آباد است. بخدا شما جهان دیده شه، بعد ایت سمی فهمیم. من نمیگم شما جهان کسی که بس چی میگن این نعمت های الله داده ای وطن مورا نمیرسه، بخدا خور میشه. شگرانه کنه بخدا، شگرانه کنه وطن آبادونی. والله قسم همه جا به قرار یک فریفتوده یگان کس نشوی. وطن هم سرجم قبیم. الحمدلله وطن آباد داریم. خواهرای جون احتیاط باشه. الله صبر بده. السلام علیکم.